سلام، من معینم، فارغ التحصیل و مدرس تاریخ هنر ساکن شهر رم. توی این ویدیو میخوام خیلی سریع بهتون توضیح بدم که چجوری میتونین پرمسوی لابورو یا همون اجازه اقامت کاری رو توی ایتالیا به دست بیارین. قبل از هر چیزی این ویدیو به درد کیا میخوره؟ اگر دانشجو هستین و حالا ممکنه درستون به زودی تموم بشه، اگر اجازه اقامت جستجوی کار رو گرفتین و حالا ممکنه تموم بشه یا تازه گرفتینش فرقی نداره، اگر حتی دانشجو نیستین و ایرانین و دارین فکر میکنین که حالا اپلای کردین بعدن چی میشه، خیلی خوبه که این ویدیو رو ببینین، به خصوص که من معتقدم هر کشوری که میخواین برین بهتره که راجع به اون کشور اطلاعات پیدا کنین، پلنتون رو برای آینده بدونین تا بعدن سورپرایز نشین و نبینین که اون شکلی که انتظار داشتین نیست و شرایط سخت‌تر از اون چیزیه که خودتون رو براش آماده کردین. خیلی خوبه اینو بدونین که کشورهای اتحادیه اروپا و حالا همین ایتالیا هم معمولا یه سیستم طراحی کردن که شما اگر به عنوان دانشجو اینجا میای، یه درستو خوندی یا سر کار رفتی و خیلی بی سر و صدا داری کار خودتون میکنی، از طریق اون سیستمی که طراحی شده شما به اجازه اقامت کاری و در نهایت به اجازه اقامت دائم توی این کشور برسی. برای همین ایتالیا هم از این قاعده مستثنا نیست و خیلی کار سختی نیست، برعکس اون چیزی که خیلی تصور میکنن، و میتونید خیلی راحت این اجازه اقامت کاری رو بگیرین، به شرطی که مسیرتون رو درست بچینین و درست پیش برید. برای گرفتن اجازه اقامت کاری چند تا حالت وجود داره. شما اگه به عنوان دانشجو به ایتالیا اومدین، خب یا درستون رو خوندین تموم شده یا درس نخوندین و تموم نشده. در حالتی که درس نخوندین و تموم نکردین، شما باید از طریق قانون دکرتو فلوسی که هر سال تصویب میشه اقدام بکنید که حالا اگر اون شرایط و ضوابطی که میخواد رو داشته باشین و انتخاب بشین جزء لیست اون سال، میرید یه نولاوستا میگیرید و به کوستا میرید و ادامه ماجرا. من خیلی در این زمینه اطلاعاتی ندارم و ممنون میشم اگر کسی چیزی میدونه و این مسیر رو رفته به منم بگه که منم یاد بگیرم و یا اینکه به هر شکلی که میدونه به دیگران انتقال بده. حالت بعدی اینه که شما درستون رو تموم کردین و میخواین حالا اجازه اقامت کاری بگیرین. تو این حالت اگه درستون تموم شده و قرارداد ندارین، که خب به سادگی اجازه اقامت جستجوی کار رو میگیرین که بعداً توی یه ویدیو توضیح میدم که اون رو هم چجوری میشه گرفت، و بعد حالا برای اجازه اقامت کاری اقدام میکنید به شکلی که حالا جلوتر توضیح میدم. حالت دیگه اینه که شما لحظه‌ای که دارید فارغ التحصیل میشید، خب کار پیدا کردید که خیلی هم خوبه، باریکلا، آفرین، و اما یه مشکلی وجود داره. شما اگر موقع فارغ التحصیلیتون قرارداد دارین که هنوز در جریان هست، نمیتونین برای جستجوی کار اقدام بکنید و شما اون اجازه اقامت رو نمیدن و میگن که مستقیما باید وارد اجازه اقامت کاری بشین، که در اون حالت یه سری دردسرا وجود داره که تو مسیری که شما ترانزیشن میکنین از جستجوی کار به کار، اونا رو ازتون نمیخوان. حالا یه سری پارامترها هست، من بازم خیلی اینو دقیق نمیدونم، اما چند نفری رو میدونم که این مسیر رو رفتن و بدجوری به مشکل خوردن، اذیت شدن توی سیستم اداری ایتالیا و پیشنهاد نمیدم این کارو بکنید. یه سری پارامترها مثل اینکه خونتون چند متره، حالا نسبت به درآمدتون چقدره و نقشه رو از شهرداری بگیر و حالا چند تا پارامتر دیگه که من اصلا الان به یادم نمیاد، اما دردسرش زیاده. در نتیجه اگر یک قرارداد کاری دارین وقتی دارین فارغ التحصیل میشین، سعی کنین یه جوری، حالا چه پارت تایم چه فول تایم فرق نداره، هر شکل قراردادی به جز آلاکیاماتا فکر میکنم خیلی مشکلی نداره برای بچه‌ای که ایرانن، یعنی قراردادهایی که آنکاله و اونا خیلی قراردادی معتبری نیست، میتونین با اونا جستجوی کار بگیرین، مشکلی نداره. اما اگر هر حالت دیگه از قرارداد رو دارین، بهتره با کارفرماتون توافق بکنید، اون قرارداد رو لغو بکنید، حالا یه روز، 2 روز، یه هفته، هر چقدر که کارتون انجام میشه، و درخواست جستجوی کار رو بدین و بعد دوباره قرارداد ببندین به سادگی. حالا این رو توی گرفتن اجازه اقامت جستجوی کار توی یه ویدیو میگیرم، کامل توضیح میدم که چجوری از این مرحله خیلی راحت میتونید عبور بکنید. اما علل حساب بدونید دردسر این که مستقیم از دانشجویی به کاری برید انقدر زیاده که نمیارزه تقریبا این کارو بکنید. بهتر بلافاصله سعی کنید از جستجوی کار استفاده کنید که هیچ لیمیتی هم نداره که شما رو محدود بکنه. شما میتونید همون 40 ساعت در هفته کار بکنید با حالا هر سقف درآمدی که محدود هم نیست. حالت بعدی اینکه شما درستون رو تموم کردین و جستجوی کارتون رو گرفتین و حالا میخواین اقامت کاری بگیرید. تو این حالت خودش دوباره دو شکله، یا شما قرارداد دارین یا ندارین. اگر قرارداد دارین که خب کیتو که دارین پست میکنین، فیش حقوقی قراردادتون رو کپیشو میذارین اون داخل، آخری فیش حقوقی یا حالا همش هر چقدر که خودتون صلاح میدونید، و اینو پست میکنین.
6 ماه 7 ماه 8 ماه الان که ماشاءالله 10 ماه بعد بهتون وقت میدن، شما میرین انگشت نگاری و انگشت نگاری میکنین و به سادگی میتونین اون اجازه اقامت کاری رو بگیرین. نکته‌ای که وجود داره فقط این که اون قراردادی که دارین باید در طول سال اون کف درآمدی که معرفی میشه از طریق ایمس حتما برای اون سال رد کرده باشید. این هر سال اضافه میشه. برای سال 2023 یه چیزی حدود 6700 یورو اینطورا بوده که من حالا رقم دقیقش رو الان یادم نیست، ولی اینجا براتون میذارم. و از اون مهمتر این که خب شما ممکنه در حالت دیگه قرار داشته باشین و کار نداشته باشین، یعنی جستجوی کار رو گرفتین، اجازه اقامتش رو توی این مدت کار پیدا نکردین و حالا خب چیکار باید بکنین؟ اجازه اقامت کاری احتیاج دارین، هم برای موندن، هم برای دوباره دنبال کار گشتن و غیره. یا اصلا کار پیدا کردین، کار بهتون قرارداد نداده و شما دارین کش میگیرین، حالا به علت اون فرارای مالیاتی که اینجا میکنن و غیره. شما به هر حال نیاز دارین که یه چیزی به کوسترو نشون بدین که به شما اجازه اقامت کاری بده. تو این حالت بهترین کاری که میتونین بکنین باز کردن پارتیتا ایوا هست. پارتیتا ایوا که باز بکنین، این باید از طریق کامرشالیستا پیگیری بکنید حتما و اون باید درآمداتون رو براتون دکلر بکنه. شما میین در طول سال میگین که خب من اینقدر درآمد داشتم، حالا چه واقعی چه واقعی نیست. اما چیزی که واقعیه این که شما هر درآمدی دکلر کردید تکسش رو باید بدید. حالا نسبت به اون رنج درآمدی که هستی درصد تکسی که میدین متفاوته و معمولا بچه‌ای که کار ندارن همون کف رو دکلر میکنن که روی 20-25%، دقیق یادم نیست، روی سیستم فلت رژیم بتونن حالا حساب کنین از 6700 تا فکر کنم سالی چیزی بوده 1400-500 تا میشه اون تکسی که شما اونو موظف هستین سر سال مالیاتی بدین، حتی اگه دارید به دروغ اینو دکلر میکنید که فقط اجازه اقامتتون رو بگیرید، پس اون پول از جیبتون رفته در هر صورت. اما به هر حال راهیه که میتونید ازش اجازه اقامت کاریتون رو بگیرین. ضمن اینکه بچه‌ای که قرارداد دارن آلردی خب اون تکس داره از روی فیش حقوقشون برداشته میشه. حالا یه حالت دیگه ای وجود داره، اینکه شما چند ماه کار کردی، توی یه سال کارتو از دست دادی یا اصلا کار دائم نبوده، 3 ماه 6 ماه قرارداد داشتی، یه مقداری کم داری. شما تو این حالت میتونی پارتیتا ایوا باز کنی، میتونی نکنی. به چه شکل؟ اگر بالای حالا مثلا یه 2000 تا درآمد در سال داشتین که این از طریق اون قراردادی که داشتین دکلر شده، تا سالی 5000 تا هر کس میتونه بدون داشتن پارتیتا ایوا به صورت آزاد و فقط با ولید کردن از طریق کامرشالیستا یا وکیلش بگه که آقا من اینو در آوردم، پارتیتا ایوا هم نمیخوام باز کنم. شما فرضاً مثلا 2000 تا با قرارداد پول در آوردین توی یه سال، 5000 تا هم میرید دکلر میکنید که خودم در آوردم و حالا فریلنس کار کردم، هر شکلی که معمولا کامرشالیستا و وکیلا بهتون معرفی میکنن، میگن خب از این مسیر بیایی بگی که من این پول در آوردم بهتره، بی درد سرتره. اینو راهنماییتون خواهند کرد و توی اون حالت یه میکس میزنید و اینا رو ارائه میدین به کوستورا. خود اون کامرشالیستا نسبت به درآمد اون سالتون از پروفایل ایمستون یه سرتیفیکاسیون اونیکو میگیره. کسایی که قرارداد دارن باز این رو از طریق اون شرکت یا اون کارفرماشون هر سال سر یه تایمی بهشون میدن و باز اینو میبرین به کوستورا و انگشت نگاری میکنین. پس تا اینجا هیچ دردسر خاصی وجود نداشت. نکته‌ای که وجود داره اینه که شما آیا به کامرشالیستا برای پارتیتا ایوا نیاز دارید؟ بله، به نظر من حتما نیاز دارید. اما خیلی از دوستای من بودن که حالا چه اصلا قرارداد کاری داشتن چه پارتیتا ایوا باز کردن، رفتن پیش وکیلا یا کامرشالیستایی یا یه سری دفاتر کفی که واقعا از خارجی‌ها و عدم دانششون سوء استفاده میکنن، 1000 تا 2000 تا 3000 تا پول میگیرن از آدما، در حالی که شخص من با سالی 80 تا 90 تا کامرشالیستا برام کارا رو انجام داد. مهم اینه که شما بیشترین اطلاعاتی که میتونید رو راجع به شرایط و کار خودتون کسب بکنید، خودتون شرایط رو برای خودتون پیش ببرید. اینجوری کسی نمیتونه گولتون بزنه. کلی سورس انگلیسی و ایتالیایی هست، حتی اگه ایتالیاییتون خوب نیست الان کلی اکستنشن هست روی کروم، روی فایرفاکس، میتونید خیلی راحت ترجمه بکنید اون صفحه رو و شرایط و حالا اون وضعیتی که دارین رو خودتون بیشترین تحقیق رو راجع بهش بکنید. حتی الان این ویدیو رو دیدین یا از هر کس دیگه‌ای بهش استناد نکنید، به خاطر اینکه من الان مثلا شهر رومم، ممکنه یه شهر اونورتر فرق بکنه با من، حتی همین نزدیک روم استان دیگه فرق بکنه، یه شخص به شخص ممکنه شرایط فرق بکنه. اگر توی ایتالیا هستین قطعا میدونین که خب خیلی اوقات پیش میاد میرید یه جایی یه کاری رو با همون شرایط برای شما انجام میده، برای یکی دیگه انجام نمیده یا برعکس. پس خیلی مهمه که شما نسبت به شرایط خودتون مطلع باشین
و بی نهایت تحقیق کنید. در نهایت مرسی که وقت گذاشتین این ویدیو رو دیدین. اگر فکر می‌کنین به درد کسی میخوره براش بفرستین و اگه دوست داشتین لایک یا سابسکرایب بکنید که خب خیلی کمک میکنید آدمای دیگه‌ای که همین موضوع رو توی یوتیوب دارن سرچ میکنن به این ویدیو برسن و شاید به دردشون بخوره. دمتون گرم. مرسی.